نشستن با لباس های متعدد شکل. این کره‌ای ها واقعا همه چیشون رو نظم و ترتیبه. ایمان مبعلی تو پشتو کره‌ای ها صاحب میشن حالا فرصت حد بریم اعلام آفساید میشه یا نه و ضربه جونگ تای سه که بچه های ما اعتقاد به آفساید داشتن باید ببینیم حالا نه آفساید نبود درست بود بله این تصاویر تلویزیونی که از زوایای مختلف نشون میده به هر حال اشتباهات داوری رو هم به خوبی میتونه نشون بده که اگر اشتباه قضاوت کنن یا درست این دوربین های متفاوتی که در کنارهای زمین هست همه صحنه ها رو میتونه به خوبی نشون بده پاسکاری کوتاه و تک ضرب کره ها در میانه راه قطع میکنه خلط بدی ارتباط رو خودش صاحب توپ به خسرو هیدری به ایمان مبلی نکونام هیدری خلط بدی پژمان نوری یه سر اشتباه پاسش به آت میره خلط بدی جاشو عوض کرده به میانه زمین رفته به نظر میاد حالا کریم انصاری فر تنها در نوک پیکان حمله ما دیده میشه توپش رو میفرسته ولی برای کی خود اون باید اونجا باشه سفریم که روی توپای هوایی همون دایرکت دفاع میانی تیم کره ضربه پذیر هستش دوچار اشتباه میشن بله و من فکر میکنم آقای انصاری فر باید بین دو تا دفاع قرار بگیره همونجا وایس میونه داخل 18 قدم بازیکن با فیزیک مناسبی هستش دیدی که رو همون توپ هم راحت توپ رو گرفت و برگشت و خطا هندی هم نبود و گل تیم ما هم زد کلن نقطه مثبت تیم کره هوشیار دفاع کردنشونه خیلی خوب دفاع میکنن خط میانیشون با نظم هستن خط دفاعشون هم روی زمین با نظم دفاع میکنه دوندگی بی امان خط هافکشون واقعا خیلی خوب هستش در خط حمله هنوز نتونستن خودنمایی بکنن توپی نرسیده بهشون و خط دفاع ما رو هنوز آزار ندادن من فکر میکنم که ما باید دفاع وسط کره شمالی رو تارگت قرار بدیم تو این لحظات آخر بازی چند تا توپ بلند میتونه اون سه امتیاز حساس رو برای ما بیار بله خسرو هیدری برای فرصت میتونست کنترل کنه فرصت داشت پژمان نوری و اگر توپ رو کنترل میکرد و میزد هم هنوز کسی نبود که با او درگیر بشه پاس زیبای خسرو هیدری رو برای پژمان نوری میبینیم که توپ به پاش جفت و جور نمیشه پژمان نوری یک آن نصرتی و خسرو هیدری یه پاسکاری کردن و پاس بیرونی که خسرو هیدری برای پژمان نوری فرستاد جواد نکونام که صحبت میکنه با بچه های تیم و ضربه دروازه‌بان کره شمالی میونگ ری به زمین ما میاد دور میکنه حالا یک ضربه دیگه که به آت میره از بازیکنان کره شمالی من مسئله که اشاره کردید آقای کیفر خود انصاری فر هستش که باید در جاش در نوک حمله باشه و کار رفتن به جناحین رو دو گوشه تیم ما انجام بده یعنی خلط بری و خسرو هیدری هم از راست و انصاری فر نباید که از اون محوطه جریمه تکون بخوره دائم دو مدافع میانی کره رو مشغول به خودش بکنه تا بتونه برای جناحین صاحب موقعیت کنه اونها رو دائم پاسای اشتباه بازیکنان ما رو میبینید که بی هدف و در حالی که تک ضرب و کوتاه میتونن به هم پاس بدن و توپ رو جلو بیارن رو به پاسای بی هدف بلند آوردن که دائما به آت میره این توپ ها پرتاب آت دیگه به سود ایران به پایان نیمه اول کمتر از دو دقیقه وقت داریم آت رو حاج صفی انجام میده یک پاس بلند برای جناح راست خسرو هیدری خودش مجدداً صاحب توپ میشه نصرتی حالا برای نکونام
کنترل میکنه توپ رو. حالا برای عقیلی پاس بلند عقیلی، ببینید که به خسروی دری میرسه یا نه. هیونگ هنج بازیکن کره شمالی مهار میکنه او رو و کنترلش باعث میشه که توپ خسروی دری به کورنر به آوت بره. داور اعتقادی به کورنر نداره. ببینیم از این جناح نگاه کنیم که بله برخورد نکرده بود و خطا هم نبود.